امشب در 24 پرونده هسته ایران در شورای حکام سازمان بین‌المللی انرژی اتمی. مذاکرات احیای توافق برجام گامی دیگه به شکست نزدیک شده. اعتراض به سکوت سینماگران ایرانی در برابر بازداشت همکارانشون. گلشیفته فراهانی جامعه سینما رو متهم به عدم حمایت کرده. مسیح علی نژاد سکوت رو شرم‌آور خونده. و موج نو سینمای فرانسه یکی از تاثیرگذارترین فیلمسازانش رو از دست داد. ژان لوک گودار کارگردان از نفس افتاده درگذشت. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. نماینده دائم روسیه در سازمان‌های بین‌المللی در وین گفته موضوع بررسی راستی آزمایی و نظارت برنامه هسته ایران در شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی شروع شده. میخائیل اوليانوف در توییتی نوشته شورای حکام آژانس بین‌المللی امروز دستور کار خودش رو با عنوان راستی آزمایی و نظارت بر فعالیت‌های هسته‌ای ایران در سایه قطعنامه 2231 شورای امنیت سازمان ملل شروع میکنه. این در حالیه که وزارت خارجه آمریکا با صدور بیانیه‌ای ادعای اسرائیل مبنی بر شکست مذاکرات هسته‌ای و کنار گذاشتن رابرت مالی سرپرست تیم مذاکره کننده آمریکایی رو رد کرده و گفته دولت بایدن هیچ تصمیمی برای به تعویق انداختن تلاش‌های دیپلماتیک برای رسیدن به توافق با ایران نداره. بیانیه وزارت خارجه آمریکا فقط ساعتی بعد از اون منتشر شد که یک مقام ارشد اسرائیلی در سفر یائیر لاپید نخست وزیر اسرائیل به آلمان به خبرنگاران از شکست قطعی مذاکرات برجام گفته بود. همکارم سمیرا قرایی از مرکز واشنگتن با ما. سمیرا، به نظر میرسه که علیرغم زمزمه هایی که این ور آنور میشه هنوز واشنگتن خیلی متمایل به این نیست که رسما اعلام بکنه مذاکرات هسته‌ای به شکست انجامیده. رسما اعلام نمی‌کنن که مذاکرات به شکست انجام میده. اون چیزی که اصل هست در رابطه با سرنوشت مذاکرات در حال حاضر صحبتی است که دوشنبه صبح آقای آنتونی بلینکن وزیر امور خارجه آمریکا انجام داده و به مکزیک سفر کرده آقای بلینکن و در پاسخ به خبرنگاران گفته که رسیدن به یک توافق یعنی موفقیت آمیز نامیدن مذاکرات در آینده نزدیک در یک مدت زمان کوتاه به زعم او غیر محتمل هست. این چیزی است که میتونیم به شکل قطعی و رسمی در رابطه با مذاکرات بگیم. این صحبت‌های آقای بلینکن واکنش‌های بسیاری داشته، رسانه‌های بسیاری در آمریکا بهش پرداختن و از این صحبت کردن که خب در حال حاضر پس میتونیم راجع به این صحبت بکنیم که احتمالاً تو انتخابات میان دوره‌ای کنگره ما تحول دیگری در رابطه با مذاکرات احیا یا به نتیجه رسیدن مذاکراتی که 1.5 سال انجام شد نخواهیم داشت. اما اینکه همین نکته که به بعد از انتخابات میان دوره‌ای موکول خواهد شد به نتیجه رسیدن مذاکرات و همینطور به انتخابات اسرائیل هم گره خورده، اون هم در ماه نوامبر، این چیزیه که از منابع اسرائیلی ما شنیدیم و روز گذشته روزنامه تایمز آف اسرائیل یک گزارش رو منتشر کرده بود به نقل از منابع آگاه اسرائیلی راجع به دستاورد سفر آقای لاپید به آلمان گفته بود. در اون گزارش قید شده بود که در حال حاضر رابرت مالی فرستاده ویژه آمریکا در امور ایران به کنار گذاشته شده، اما در همون گزارش از امور خارجه آمریکا بیانیه‌ای رو منتشر کرده بودن که این خبر رو تکذیب کرده بود. یک مقام آگاه هم که در تیم هسته‌ای آمریکا هست به خبرنگار ایران اینترنشنال گفته که این کذب و شایعه محض و آقای مالی روز چهارشنبه فردا قرار هست که به مجلس نمایندگان بره. در مجلس نمایندگان یک جلسه محرمانه برگزار خواهد شد. اطلاعاتی در رابطه با آخرین تحولات مربوط به پرونده هسته‌ای ایران اونجا به اطلاع نمایندگان مجلس نمایندگان خواهد رسید. آقای مالی هم حضور خواهد داشت. اما فرداد در حال حاضر شورای حکام تشکیل جلسه داد. در روز دوشنبه آغاز شده جلسهشون، تا جمعه هم ادامه خواهد داشت و میدونیم که در دستور کار خودشون بررسی پرونده هسته‌ای ایران و پیشرفت‌های هسته‌ای رو داشتند. امروز ما دو تا بیانیه رو شاهد بودیم، یکی از سوی نماینده اتحادیه اروپا در سازمان‌های بین‌المللی مستقر در وین و دیگری هم از خانم لورا هولگیت که نماینده آمریکا هست در سازمان‌های بین‌المللی. هر دو در رابطه با ایران هست. بیانیه نماینده اتحادیه اروپا بیانیه دقیق‌تر، منسجم‌تر و سفت و سخت‌تری هست از نگرانی‌های اتحادیه اروپا. گفته اینکه ایران داره اورانیومی که در سطح 20 یا 60% غنی‌سازی شده رو انباشت می‌کنه، اینکه سانتریفیوژهای پیشرفته داره استفاده می‌کنه، نظارت دوربین‌های آژانس رو قطع کرده. به این نگرانی‌ها اشاره شده و مجدداً تصریح شده که ایران بیاد
تعهدات خودش به موجب NPT رو اجرایی بکنه، بیاد برای نشون دادن حسن نیت پروتکل الحاقی رو اجرایی بکنه و در انتها یک نکته بسیار مهمی داره بیانیه اتحادیه اروپا و از ایران میخواد که کد اصلاحی 3.1 رو اجرا بکنه. این نکته تازه است. این کد مربوط میشه به اینکه هر کشوری اگر بخواد یک تأسیسات تازه هسته‌ای برپا بکنه، یک مرکز تازه هسته‌ای برپا بکنه یا سخت افزاری بخواد برنامه هسته‌ایش رو تغییر بده، باید به آژانس اطلاع بده به موجب پادمان‌های آژانس و این نماینده اتحادیه اروپا میگه ظاهرا ایران این کار رو نکرده. این نکته است که حالا در بیانیه خانم هولگیت نیست. خانم هولگیت فقط به این اشاره میکنه که ما مایل هستیم که به تعهدات خود برگردیم، ولی ایرانه که یک همراه با اراده در میان نیست. ممنونم از تو سمیرا قره، خبرنگار ما از مرکز واشنگتن با ما. وال استریت ژورنال به نقل از مقامات آمریکایی گفته آمریکا و اروپا به احیای توافق برجام قبل از انتخابات میاندوره آمریکا خوشبین نیستند. بر اساس این گزارش ایران گفته در صورت عدم توقف تحقیقات آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در مورد رد اورانیوم پیدا شده در بعضی از سایت‌های هسته‌ای ظرف مدت 60 روز بعد از رسیدن به توافق به برجام بر نمیگرده. آمریکا و اروپا اما میگن تا زمانی که ایران در این مورد جواب رضایت بخشی به آژانس نده، این تحقیقات خاتمه پیدا نمی‌کنه. سخنگوی سازمان انرژی اتمی ایران هم گفته درخواست آژانس از ایران برای ارائه توضیحات ریشه در اهداف مغرضانه سیاسی داره که از جانب اسرائیل هدایت میشه. بهروز کمالوندی گفته مشاهده آلودگی در چند مکان رو نمیشه نشانه‌ای از وجود مواد هسته‌ای اظهار نشده تلقی کرد. وال استریت ژورنال میگه با توجه به اینکه در صورت بازگشت به برجام این توافق نیاز به بررسی 30 روزه در کنگره داره و با توجه به نزدیکی به انتخابات میان دوره‌ای کنگره، دولت بایدن برای رسیدن به توافق با ایران محتاط عمل میکنه. آرش علایی همکارم از کنگره آمریکا به ما پیوسته. آرش، به نظر میاد دوباره نقش کنگره در احیای احتمالی برجام داره پررنگ‌تر میشه. فردا آقای مالی قراره صحبت بکنه. حرف از این زمزمه از این هستش که قانونگذاران آمریکایی میخوان به دولت فشار بیارن تا جزئیاتی که در وین در جریان بوده رو در اختیار اونها بذاره. چه چیز بیشتری میدونیم؟ نیم ساعت پیش گالری مجلس نمایندگان، گالری مطبوعاتی مجلس نمایندگان به خبرنگاران ایمیل زد و گفتش که فردا ساعت 1 بعد از ظهر به وقت دیسی کمیته روابط خارجی مجلس نمایندگان قرار است قطعنامه‌ای رو بررسی کنه که به موجب اون از رئیس جمهوری آمریکا و کاخ سفید خواهد خواست متن احتمالی قرارداد، اون چیزی که با جمهوری اسلامی توافق کردن تا کنون رو قبل از اینکه بخواد امریکا امضا کنه، اون رو در اختیار مجلس نمایندگان قرار بده. همونجوری گفتم نیم ساعت پیش این ایمیل زده شد از طرف گالری مطبوعاتی مجلس نمایندگان و فردا هم همونجوری که گفتی ساعت 8:30 صبح به وقت واشنگتن دی سی قرار است رابرت ملی، نماینده ویژه وزارت خارجه در امور ایران، بیاد در یک جلسه در پشت درهای بسته با نمایندگان کمیته روابط خارجی که بیشترشون هم دموکرات هستن صحبت کنه. فردا نکته این است که چالش‌های زیادی خواهد داشت آقای ملی در این جلسه، حتی اگه به روی مطبوعات بسته باشه. ما تقریبا میدونیم که دموکرات‌ها و جمهوری خواهان که در این جلسه هستن راجعش بخشای نگرانی دارن. نگرانیشون راجع به دو بند عمده برجام هست. یکی اون بندی که میگوید اگر توافق امضا شه اون اورانیوم غنی شده جمهوری اسلامی باید بره به روسیه، و دومی معافیت 10 میلیارد دلاری است که گفته میشه قرار هست به روسیه داده بشه برای ساخت راکتورهای هسته‌ای. حتی دموکرات‌ها هم در مورد این قضیه نگرانی دارن. اما امروز من با سناتورهای مختلفی صحبت کردم، از جمله سناتور جاش هالی، سناتور جمهوری خواه از ایالت آرکانزا، و از او پرسیدم راجع به این جلسه‌ای که قرار است رابرت ملی داشته باشه با کمیته روابط خارجی مجلس نمایندگان. همش اشتباه بود. از اول همه چیزش اشتباه و ساختگی بود. امیدوارم تموم بشه این داستان. ما باید فشار به ایران رو ادامه بدیم تا بیش از این شاهد بی‌ثباتی در منطقه نباشیم. گرایش ایران به سمت برنامه هسته‌ای به شدت بی‌ثبات کننده است. براش به نظر میاد که شرایط بسیار پیچیده شده، ولی دولت دست کم تا این لحظه هنوز نمیخواد اعلام بکنه که شرایط به حدی رسیده که احتمال احیای برجام منتفیه. ببینید ضرب المثلی هست که توی سیاسی زیاد ازش استفاده میشه، مخصوصا در مواقعی که دو طرف سیاسی مقابل همدیگه میشینن، مثل میز پوکر میمونه. میگن نگاه میکنن تو چشم همدیگه ببینن کی اول چشمک میزنه، و در واقع الان
به همون نقطه رسیده. در کنگره منتظرم ببینن دولت بایدن بالاخره چه توافقی با جمهوری اسلامی انجام داده، جزئیاتش چیست. در دولت بایدن به نظر میاد که اونها الان به سمت این بخوان برن که بگویند ببین این همون توافقی است که در دوره برجام در دوره آقای اوباما صورت گرفت. در اون موقع قانونی تصویب شده به اسم اینارا که اگر دولت آمریکا بخواد یک تغییراتی در این توافق بیاره و با جمهوری اسلامی توافقات جدیدی انجام بده، اون وقت برای رأیگیری مجدد باید اونو بیاره به کنگره. الان یکی از استراتژی‌هایی که بعضی از نمایندگان کنگره اینجا ازش نگران هستن این است که شاید دولت بایدن بیاید و بگوید که نه، این توافق با تمام امتیازات جدیدی که میگویند به جمهوری اسلامی دادن همون توافق قبلی است و دیگه احتیاجی به رأیگیری نیست. اینو ما به شما میدیم، یه نسخه‌ش هم میدیم، اما دیگه طبق قانون شما نباید روش رأیگیری انجام بدید. اون چیزی است که به نظر میاد نمایندگان فردا از رابرت مالیب خواهند پرسید، اینکه این توافق جدیدی که با جمهوری اسلامی داره امضا میشه یا نمیشه چقدر تفاوت داره با توافق اصلی برجام و اگر این اتفاق بیفته اون وقت دولت باید پاسخگو باشه به نمایندگان مجلس. برای همین هم هست که میگویند یه نسخه از این توافق رو قبل از اینکه آمریکا امضا کنه نمایندگان باید هر چه زودتر در اختیار داشته باشن. یک نشانه‌هایی هم هست دارش که به نظر میاد شاید اگر توافق حاصل بشه یا نشه به یک شکلی گره بخوره به انتخابات میان دوره‌ای. ببین الان هر چیزی در واقع در آمریکا گره خورده به انتخابات میان دوره‌ای. واقعیت این است ما یک مجلسی داریم که خیلی نزدیک است تعداد دموکرات‌ها توش به تعداد جمهوری خواهان. بنابراین دموکرات‌ها و جمهوری خواهان اگر میخوان یک توافقی انجام بدن که توافق حزبی است باید محکم کنار هم دیگه وایسن و ازش حمایت کنن و الان بعد از انتخابات میان دوره‌ای این ترکیب ممکنه کاملا به هم بریزه. برای دولت بایدن هزینه سیاسی خواهد داشت اگر بیاد یک توافق با جمهوری اسلامی امضا کنه که نمایندگان دموکرات هم ازش حمایت نکنن. بنابراین ممکنه در جمهوری اسلامی اینجوری باشه که هرچه که آقا بفرمایند بقیه بیان انجام بدن. اونجا جمهوری اسلامی است، خامنه‌ای میتونه تصمیم بگیره بخوان وارد شن یا نشن، بقیه هم همه باید بگن چشم. ولی اینجا آمریکاست، هم اینجا از رئیس جمهوری آمریکا انتقاد میکنن هم حزبیای خودش هر روز و این فشار برای دولت بایدن وجود خواهد داشت اگر این انتخابات ترکیب کنگره رو به هم بریزه. ممنونم از تو آرش علی، خبرنگار ما از کنگره آمریکا. و بعضی رسانه‌های اسرائیلی هم الان به نقل از یائیر لاپید دارن میگن که او گفته که محتاطانه گفته که اسرائیل موفق شده تا مانع از توافق هسته‌ای احتمالی با ایران بشه و گفته که ما موفق شدیم مانع از این توافق با ایران بشیم. ممنونم از تو آرش علی در کنگره آمریکا. در حالی که توافق احتمالی برجام با مخالفت‌های زیادی در واشنگتن روبروست، وبسایت دهیل گفته دولت بایدن سعی در دور نگه داشتن کنگره از توافق هسته‌ای احتمالی داره. نویسنده مقاله گفته دولت بایدن توافق جدید رو بازگشت به توافق برجام 2015 معرفی میکنه تا به این ترتیب بازنگری توافق احتمالی توسط کنگره و رأیگیری برای اجرای شدن اون رو بی‌مورد نشون بده. این در حالیه که مقامات آمریکایی چشمانداز مثبتی نسبت به روند مذاکرات و حصول توافق ندارن. من نمیتونم به شما یک جدول زمانی بدم جز اینکه دوباره بگم به نظر میرسه ایران یا نمیخواد یا نمیتونه اقدامات ضروری برای دستیابی به توافق هسته‌ای رو انجام بده. ایران همچنان در تلاشه برای خواستهای حداکثری خودش چانه‌زنی کنه و این احتمال رسیدن به توافق رو کمتر میکنه. مطمئنا آنچه در هفته گذشته دیدیم یک گام به عقب و دوری بیشتر از هر نوع توافقی در آینده نزدیکه. آنتونی بلینکن بود، وزیر خارجه آمریکا، در سفر به مکزیک در مورد ایران صحبت می‌کرد. دهیل میگه اگرچه به نظر میرسه مذاکرات به بنبست دیگری رسیده، اما در صورتی که ایران انعطاف نشون بده حصول توافق در چند هفته آینده امکان پذیره و اون موقع بر اساس قانون اینارا نمایندگان کنگره آمریکا باید متن توافق رو بازبینی و برای اجرای شدنش رأیگیری کنند. گابریل نورونها، مشاور پیشین ویژه وزارت خارجه آمریکا در امور ایران، به ما پیوسته. آقای نورونها، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. به گمان شما با توجه به زمزمه هایی که اینجا در واشنگتن داریم میشنویم احتمال احیای برجام منتفیه؟ من فکر میکنم که این به یکی از اون جاهاییه که برای تعداد متعددی این در واقع توافق از هم پاشید ولی دوباره برگشت. در واقع من فکر میکنم که اگر دموکرات ها ببرن در کنگره، اونها بیشتر
به این سمت خواهند رفت که یک توافقی داشته باشن با ایران. اما اگر در واقع جمهوری خواه بتونن یکی از مجالس دوگانه رو ببرن، این امکان وجود داره که اونها راه سخت‌تری رو در پیش داشته باشه دولت که بتونه به سمت این توافق برسه. من فکر میکنم که در 2 ماه دیگه خواهیم فهمید که این واقعا مرده یا این یک وضعیت در واقع موقته. بیایید فرض بکنیم که مرده به قول شما و دیگه توافق دست نیافتنی خواهد بود. در اون شرایط چه موضعی دولت آمریکا خواهد گرفت و چه تضمینی وجود داره که ایران بیش از این به یک سلاح هسته‌ای نزدیک نشه؟ من فکر میکنم شما در واقع شنیدین بعضی موقع‌ها که اینا میگن که این توافق مرده و ایالات متحده ممکنه بیشتر ایران رو تحت فشار قرار بده. اروپایی ها همچنین دارن به این سمت میرن که بیشتر روی ایران فشار بذارن و ممکنه در واقع سیستم ماش هم دوباره فعال بشه و این چیزایی رو که قبلا بوده فشار اقتصادی برگرده به ایران. این امکان وجود داره که این کار رو انجام بدن، ولی همچنین اینها همیشه میگن که برای مذاکره بازه و این امکان وجود داره که دوباره برگردن، اما در واقع در واقعیت ممکنه به این سمت پیش نریم. رسانه‌های اسرائیلی به نقل از یائیر لاپید نخست وزیر کشور گفتند که اسرائیل مانع احیای احتمالی برجام شده. فکر می‌کنید نقش اسرائیل در این مذاکرات و شکست احتمالی چقدر پررنگ بوده؟ اسرائیل خیلی فشار آورده. این بار بیشتر از 2015 اومد به ایالات متحده، اومدن اینجا و در واقع با امریکایی‌ها صحبت کردن و خیلی تلاش کردن که امریکایی‌ها وضعیت سخت‌تری رو در مقابل ایران داشته باشن و همچنین سپاه پاسداران رو بیشتر تحت فشارهای اقتصادی قرار بذارن و ازشون خواستن که مواضعشون رو تضعیف نکنن و همه اینها باعث شد که در واقع این امکان وجود داشته باشه که بگیم که اونها نقش ایفا کردن. اما من فکر میکنم که همه اینها برمیگرده به ایرانی‌ها و ایرانی‌ها تا حالا گفتن نه به این توافق. ممنونم از شما گابریل نورانها، مشاور پیشین ویژه وزارت خارجه آمریکا در امور ایران. مسیح علی نژاد، روزنامه‌نگار و فعال حقوق بشر، در پستی اینستاگرامی سکوت سینماگران ایرانی درباره جعفر پناهی رو در جشنواره فیلم ونیز شرم‌آور خونده. علی نژاد نوشته در حالی که سینماگران غربی به بازداشت پناهی واکنش نشون دادن، سینماگران ایرانی مشغول گرفتن عکس یادگاری روی فرش قرمز بودند. به نوشته مسیح علی نژاد اگر پناهی یک فلسطینی بود بیشک اصغر فرهادی‌ها براش بیانیه میدادند و هرگز نمیگفتند که سیاسی نیستند. گلشیفته فراهانی، بازیگر ایرانی تبار، هم در واکنشی به این پست اینستاگرامی مسیح علی نژاد نوشته سینماگران ایرانی آخرین افرادی‌اند که پشت همکارهای دیگرشون می‌ایستند. فراهانی با انتقاد از سینماگران داخلی گفته بازجویان وزارت اطلاعات اونقدر به من احساس گناه ندادن که گروه درباره الی داد. در این جشنواره جعفر پناهی، هومن سیدی و محسن تنابنده برنده جایزه از 79مین جشنواره فیلم ونیز شدند. سیدی این جایزه رو به مردم ایران و تنابنده جایزش رو به همسرش و جامعه کارگران ایران تقدیم کرد. اما لوکا گوادانینو، فیلمساز ایتالیایی که برای فیلم استخوان‌ها و همه چیز برنده جایزه بهترین کارگردانی شد، جایزش رو به جعفر پناهی و محمد رسولوف، فیلمسازان زندانی در ایران تقدیم کرد. خود مسیح علی نژاد، روزنامه‌نگار و فعال مدنی از نیویورک، به ما پیوسته که فکر می‌کنم ارتباطمون تا لحظات دیگر برقرار بشه. بله، برقرار شد. خانم علی نژاد، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. متوجه هستم که از چه منظری دارید این انتقاد رو متوجه سینماگران ایرانی می‌کنید و ستایش از سینماگران غربی که از همکاران در بند ایرانیشون دفاع کردن، اما این شرایط رو هم طبیعتاً باید در نظر گرفت که اونهایی که از ایران میان به ایران باز خواهند گشت و ممکنه مورد شرایط مشابهی قرار بگیرن که همین الان آقای رسولوف و آقای پناهی درگیرش هستن. ببینید، این استدلالی که شما الان به کار میبرید دقیقاً در مورد مردم عادی هم صدق میکنه. من پاسخ رو ترجیح میدم از زبان مادر یکی از کشته شدگان بگم. نوید بهبودی یک مدل بود.
وقتی که اصغر فرهادی اعلام کرد که من بالاخره با زبان هنر حرف میزنم و همین استدلال که اگر برگردم ایران ممکنه مشکل بشه و من دیگه نتونم کار بکنم، بهتره که کار بکنم تا حرفی رو بیان بکنم، مادر نوید بهبودی این پاسخ داد که پسر من هم میتونست به اعتراضات نره، رفت به اعتراض با اینکه میدونست شغلش رو از دست میده. نوید افکاری هم همینطور، پژمان همینطور، پویا همینطور که الان پدر مادرش تو زندان هستن. بنابراین این استدلال درستی نیست، چون که هنرمند در واقع اعتبارش رو از مردم کسب میکنه. اصغر فرهادی چگونه اصغر فرهادی شد؟ اصغر فرهادی از زندگی فقر و بدبختی مردم فقط نباید جایزه بسازه و اسکار ببره. اتفاقا در بزنگاهی که باید ایفای نقش بکنه، حتما شما میدونید تمام دنیا این کارو میکنه. همین الان اوکراین رو نگاه بکنید، بلاروس رو نگاه بکنید. ورزشکار بلاروس کاری کرد که تمام فدراسیون‌های ورزشی اومدن تحریم بکنن برای اتفاقات نقض حقوق بشری که داره صورت میگیره. ولی وقتی که راجع به هنرمند ایرانی و ورزشکار ایرانی میشه، میگن ما کارمون رو از دست میدیم. کار برای چه هست؟ هنر برای چه هست؟ برای اینکه صدای مردمت باشی. وقتی هم که شما در جشنواره‌های بین‌المللی قرار میگیری، یک کلمه نمیگی این حکومت با داعش فرقی نداره، اتفاقا با همون هنرت عادی سازی میکنی یک حکومت جنایتکار رو. من میتونم یه مثال بزنم. فیلم زندگی خودم وقتی تو جشنواره‌های بین‌المللی رفت، هر جا که میرفتم به من میگفتن ولی ما وقتی اصغر فرهادی رو اینجا میبینیم، ما هنرپیشه‌ای مثل لیلا حاتمی رو میبینیم، نشون میده که بالاخره ایران یه آزادیایی داره. همچین که شما میگین مثل داعش نیست. پس میبینی فرداد عزیز، با اون لبخندی که سینماگر ایرانی پشت در واقع دوربین‌های جشنواره ونیز تقدیم جهان میکنه و میگه از ما سوال سیاسی نپرسین، حکومت داعشی و طالبانی رو عادی سازی میکنه. در مورد آقای پناهی به طور خاص بهت بگم که قبل از برنامه من با خانواده آقای پناهی تماس گرفتم و همسر ایشون به ما گفتن که خود آقای پناهی از همکارانش خواسته بود که در ونیز حرفی در مورد ایشون نزنن که موقع بازگشت در ایران مؤاخذه بشن یا به مشکلی بر بخورن. به نظر شما علیرغم خواسته آقای پناهی همچنان سینماگران ایرانی باید حرفی میزدند؟ خیلی ها از من و از شما ممکنه بخوان که اسم زندانی رو نیارید، ولی زندان چی؟ آقای پناهی به درستی نگران همکار خودش هست، ولی آیا همکارانش در ونیز که آزادی عمل دارن نگران مردم ایران هستن؟ نگران زندانی شدن یک شهروند عادی به اسم بهنام موسیوند هستن؟ من نمیگم برن راجع به بهنام موسیوند، راجع به تمام زندانی‌ها اسم میارن حرف بزنن، ولی وقتی که خبرنگاری ازشون سوال سیاسی میپرسه، اگر حتی نمیخوان در مورد وضعیت سیاسی ایران حرف بزنن، سفید نمایی نکنن، دهان خبرنگار رو نبندن. برای چی خبرنگار رو نباید بپرسن که آیا در ایران سانسور وجود داره یا نه؟ مانی حقیقی دهان خبرنگار رو میبنده، با تحقیر با اونها حرف میزنه. من خیلی احترامم برای جعفر پناهی بیشتر شد که به همکارانش اینو گفت و اتفاقا احساس میکنم بعد از این پیام باید هنرمندان و سینماگران بیشتر احساس شرم بکنن. ببینید گلشیفته فرهانی برای چی میاد زیر پست من کامنت میذاره؟ میدونه که همه میخونن، میدونه که تمام رسانه‌ها کار میکنن، ولی میخواد پیامی رو با زبان درستری منتقل بکنه. اگر من زبانم تنده و به درستی بیان کرد، گفتش که من وقتی اومده بودم برلین، اصغر فرهادی، پیمان مادی، مریلا زارعی کاری کردن که بیشتر از بازجوها به من احساس گناه دادن. گفت رفتار اونها باعث شد که من برام گرونتر تموم بشه که کنار اونها اینجوری مورد بیمهری قرار گرفتم. پس یک زمانی تریبون‌های جهانی وقتی به سمت این هنرمندا، به سمت این سینماگرا میره، اونها میان میگن سوال سیاسی از ما نپرسین. اما وقتی که ترامپ میاد در مورد مسلمان‌ها تراول بن میذاره، به خاطر ممنوعیت برای مسلمان‌ها میان اعتراض میکنن به ترامپ، بیانیه میدن. همین اصغر فرهادی برای فلسطین بیانیه میده، انگشت جوهری شاهدی تهرانی و اصغر فرهادی میبرن بالا، تو پاریس میرن کنار روحانی وای میستن. وقتی پرویز پرستویی، رضا کیانیان برای قاسم سلیمانی استوری میذارن گریه میکنن، هرگز نمیتونن بگن که ما شغلمون رو از دست میدیم، ما نمیتونیم راجع به چیزای دیگه حرف بزنیم. پس در مورد قاتلان مردم هم سکوت کنید. بنابراین این یک نوع معامله است که دارن با جمهوری اسلامی میکنن و اتفاقا دم گلشیفته فرهانی گرم دیر هست، اما به دل ملت ایران نشست. یک جایی باید انگشت اتهام رو برد به سمت این هنرپیشه‌ها که در بزنگاه‌های سیاسی کنار سیاستمداران می ایستن، ولی وقتی نوبت به زندانیان و نوبت به ظلم و سرکوب و یک حکومت داعشی میرسه، لبخند میزنن تو جامعه جهانی که بگین از ما سوال نپرسین، ما اومدیم هنرمون رو نمایش بدیم. کدوم هنر؟ این دشواری رو ولی مطمئنم که درک میکنی که بالاخره به نظر میاد که 3 تا گزینه وجود داره. یا باید مثل شما یا گلشیفته فراهانی از آن جغرافیا خارج شد، رفت بیرون تا آزادی عمل داشت،
یا ممکنه به سرنوشت آقای پناهی دچار بشید که ممنوع کار بشید یا بدتر از اون پشت میله‌های زندان باشید، یا اگر واقعا اون کاری رو که بهش علاقه دارید و میخواید انجام بدید، میخواد نقاشی باشه، میخواد سینما باشه، میخواد موسیقی باشه، هر چیزی که باشه، به نظر میاد که هزینه اجازه کار صنفی کردن یا کار عملی کردن اینه که تا بخش قابل توجهی سکوت بکنه. یعنی میخوام اینو بگم که به نظر میاد که روزنامه‌نگار، هنرمند، موزیسین، هر کسی در یک دوراهی یا سه‌راهی بسیار پیچیده قرار میگیره در ایران. فرداد عزیز، این دوراهی و سه‌راهی و پیچیدگی نداره، آسونه. 1500 نفر رو 3 روزه حکومت ما کشت، 176 نفر رو آسمون کشتن. خیلی آسونه، هیچ راه دیگه وجود نداره. شما اون سپاه رو به عنوان قهرمان اعلام میکنید تو صفحه اینستاگرامت، ولی کنار اون مردمی که قربانی سپاه بودن وای نمیستی. اصلا حتی اینجا من از پرویز پرستویی نمیخوام که نارنجک به کمر خودش ببنده بره تو بیت رهبری، نه، ولی حداقل گل و سبز و آراسته نکنه تناب دار اعدام رو و کنار قاتلان ما وای نیسته. به نظر من هیچ دوراهی وجود نداره. وقتی ما با هنرمندی طرفیم، با هنرپیشه‌ای طرفیم که به وضوح یک حکومت قاتل رو یک حکومت عادی نشون میده، باید شرمسارش کرد. ببینید، من حتی دارم این رو صریح به شما میگم، ترانه علی دوستی، گلشیفته فراهانی، همه اینا یک زمانی با آرامش یعنی اومدن خب نقد کردن، ولی الان دارن رادیکال تر نقد میکنن. بنابراین وقتی که ما الان نقد میکنیم، میگیم شما در جشنواره‌های بین‌المللی دارین حکومت داعشی رو عادی سازی میکنین، مطمئن باشید یه تلنگری میخورن. ببینید، نوید افکاری، نوید بهبودی، پویا و پژمان آدمایی بودن که اونها هم شغل داشتن، اونا هم میدونستن اگر اعتراض بکنن شغلشون از دست میدن. خیلی خوب، حالا که این هنرپیشان نمیخوان شغلشون از دست بدن با حمایت از این در واقع مبارزان، اشکالی نداره، ولی حداقل کنار قاتلان اونا وای نستن. تک تک کسایی که تو اسم بردی در بزنگاه‌های سیاسی و انتخاباتی کنار قاتلان ایستادن، عکس گرفتن. من فکر میکنم وظیفه تک تک ماها در خارج کشور اینه که هر کدوم از اینایی که از این پس در کنار قاتلان وای میستن، سپاه تو جزو لیست تحریمه. هر سپاهی که فیلم میسازه باید تحریم بشه، باید گزارش به تمام جامعه جهانی داد. هر ورزشکاری که با قاسم سلیمانی عکس گرفته، کاری که ورزشکارای ما امثال سردار پاشایی دارن میکنن، گزارش میدن به آمریکا، میگن این هنرپیشه‌ایه که کنار قاسم سلیمانی وایساده، این هنرپیشه‌ایه که کنار این ورزشکاریه که ورزشکاریه که کنار قاسم سلیمانی وایساده، ورزشکاریه که دستش رو گذاشته تو دست کسی که قاتل مردمه و اونا رو تحریم میکنن. من نمیترسم، ممکنه به من زخم زبون بزنن، بگن خودت رفتی، خودت الان اونجای امن نشستی، ولی کسایی در داخل ایران هستن که نه امنیت دارن نه آزادی دارن، ولی دارن از جان مایه میگذارن. من هم در خارج کشور اگر ببینم کسی برای سپاه فیلم میسازه، قاسم سلیمانی رو قهرمان میکنه، ولی توی در واقع جشنواره‌های سینمایی میگه سوال سیاسی نپرسین، من در برابر اونا میستم. ممنونم از شما. مسیح علی نژاد، روزنامه‌نگار و فعال مدنی از نیویورک. خیلی متشکرم. ژان لوک گودار از تاثیرگذارترین فیلمسازان جهان و از پیشگامان موج نو سینمای فرانسه در 91 سالگی درگذشت. معروفترین فیلم گودار نخستین فیلم اوست. او فیلمنامه از نفس افتاده رو با کمک فرانسوا تروفو، دیگر فیلمساز برجسته فرانسوی، نوشت. فیلمی که در اکران اولیش بیش از 2 میلیون تماشاگر داشت و با استفاده جسورانه از جامپ کات و تدوین غیر متعارفی که پیش از این در دنیای سینما نوعی خطا به حساب می اومد، سینمای فرانسه را از عصر کلاسیک به موج نو کشوند. گودار بعدها با ساخت فیلم‌هایی مثل تحقیر، دسته جدا افتاده ها و آلفاویل با بازی همسرش آنا کارینا شکستن مرزهای جسارت و ساختار شکنی رو به حد اعلی رسوند. او بعدها گفت که می‌خواسته اثبات کنه که سینما الزاماً هنر و صنعتی برای تولید آثاری که خوشایند ذائقه عوام باشه نیست. در دنیای سینما خیلی ها تحت تاثیر گودار قرار گرفتن. فیلمسازانی همچون مارتین اسکورسیزی، ویم وندرز و تارانتینو گفتند که در ساختن آثارشون از شیوه گودار تاثیر گرفتن. فیلم زیستن زندگیش یکی از تحسین شده ترین و پیچیده ترین فیلم های گودار در روزهای پس از جنگ محسوب میشه. همکارم ماهرخ غلام حسین پور اینجا در استودیو به ما پیوسته. چقدر واقعا تاثیر گذاشت در شکستن اون سنت های سینمایی در فرانسه و شکل دادن به موج نو سینمای این کشور؟ فرداد، در واقع میشه گفت گودار خالق و آفریدگار زمان خودش بود. یعنی تأثیری که گودار بر دنیای مدرن سینما، خصوصاً بر موج نوی فرانسه گذاشت رو اصلا نمیشه انکار کرد. در سال 2010
آکادمی اسکار برای تقدیر از سالها تلاش گودار از در عالم سینما میخواست از ایشون تقدیر به عمل بیاره که گودار خودش عملا نپذیرفت و گفت که از خودم سوال کردم این داوران آکادمی چقدر در مورد سینمای من میدونن، چقدر از فیلم های من رو دیدن و من دیدم اصلا نمیتونم با این موضوع ارتباط برقرار کنم. دنیاش هم با دنیا اینا خیلی متفاوته. بی تردید بله. حالا من الان توضیح میدم برات که اصلا گودار باورهای سیاسی متفاوتی داشت و عملا بر علیه ساختارهای شکل گرفته در هالیوود شورید، به یه نوعی المانهای هالیوود رو نادیده گرفت. گودار با فیلم از نفس افتاده شهرت پیدا کرد، فیلمی که میشه گفت عملاً فیلم نامش رو دوست نزدیک خودش فرانسوا تروفو نوشته بود که خود فرانسوا تروفو هم از پیشتازان موج نوی فرانسه بود و بعدها با ساخت فیلم 400 زخم خیلی شهره شد. گودار در یک خانواده متمول و مذهبی بزرگ شد. سوئیسی بود در اصل. گودار فرانسوی نبود، بعداً مهاجرت کرد اومد به فرانسه، یعنی در روزهای پس از جنگ مهاجرت کرد اومد فرانسه و تابعیت فرانسه رو گرفت. این خانواده متمول، پدر پزشک بود، مادر دختر یک بانکدار بود، بسیار مذهبی بودن، فرزندشون رو ساپورت می‌کردن، اما اون به دلیل باورهای سیاسیش و تمایلی که به مارکسیسم داشت به یه نوعی شورید بر علیه خانواده و خانواده رو ترک کرد و رو آورد به کارگری در کارخانه، در سدسازی ها و کارگاه های سدسازی. هم که سوئیس رو ول کرده رفته فرانسه نشون میده چه شخصیتی داشته، چون معمولا برعکس فرانسوی‌ها میرن سوئیس. بعد فردا نکته جالب هست اینه که خب خیلی ها اینو در مورد زندگی گودار نمیدونستن، ولی بعدها خودش در گفتگو با یک هفته‌نامه آلمانی که هفته‌نامه مشهوری هم نیست ولی به هر حال موضوع خیلی سر صدا کرد، اعتراف کرد که در همون روزها برای اینکه بتونه به سینما بپردازه و فیلمهاش رو بسازه دست به دزدی زد. حتی میگن که خانواده‌اش ناچار به مداخله شدن برای اینکه جلوگیری بکنن از اینکه این به زندان بیفته. در دهه 50 گودار با این موج روشنفکران همراه شد، موجی که به هر حال ژان پل سارتر، همین تروفو، اریک رومر، خود گودار و یه عده‌ای تو فرانسه در سالهای پسا جنگ راه انداخته بودن. ببینید در زمانی که نازیسم استیلا داشت اجازه رشد به سینما نمیداد. بعد از جنگ زمینه‌ای فراهم شد برای هجوم روشنفکران برای استفاده از ظرفیت سینما. و خیلی کوتاه چون فرصتمون کم هست میخوام حتما به همکاریش با همسرش هم اشاره کنیم. حتما اتفاقا به نکته بسیار جالبی اشاره کردید، چون اوج دوره درخشان زندگی حرفه‌ای گودار برمیگرده به آشناییش با آنا کارینا. اینها میشه گفت یکی از خلاق‌ترین زوجهای سینمایی بودن که آثار بسیار زیبایی مثل پیر خوله رو با هم دیگه بازی کردن، بعدها با هم ازدواج کردن. خود آنا کارینا بعدها میگه من نمیدونم چون باردار بودم مورد توجه گودار قرار گرفتم یا اینکه واقعا من رو دوست داشت. اما خب خود آنا کارینا هم به عنوان مدل یک دختر فقیر دانمارکی بود که به عنوان مدل به فرانسه اومده بود. به طور اتفاقی در یکی از کوچه پس کوچه های پاریس با کوکو شانل مواجه میشه و دعوتش میکنن در یکی از این آثار تبلیغاتی. همین اسمش رو مطرح میکنه. گودار از آنا میخواد که در فیلم از نفس افتاده یک نقش کوتاه بازی کنه، ولی آنا نمیپذیره به خاطر اینکه اون نقش قرار بوده با برهنه بازی بشه، ولی این در واقع مانع آشناییشون نمیشه. بعدها اینها در فیلم سرباز کوچک با هم آشنا شدن و چه آثار خلاقانه‌ای با هم ساختن. واقعا میشه گفت یکی از بهترین زوجهای سینما بودن. ممنونم از تو ماهرخ غلام حسین پور، همکارم اینجا در استودیو. همچنان در دنیای فیلم و سینما بمونیم. 74مین مراسم جوایز امی در لس آنجلس برگزار شد دیشب. به اجرای این مراسم رو کینن تامسون بازیگر و کمدین مشهور به عهده داشت. سریال درام وراثت با 13 جایزه و سریال کمدی درام تد لاسو بیشترین جوایز این دوره امی رو درو کردند. زندایا هم نخستین زن سیاه‌پوستی بود که برای بازی در سریال سرخوشی جایزه بهترین بازیگر نقش اول زن سریال درام رو دریافت کرد. نخستین بازیگر آسیایی تباری هم که تونست جایزه بهترین بازیگر نقش اول مرد سریال درام رو کسب کنه جونگ جوه بود. For lead actor in a drama series goes to Lee Jung-jae! جوایز امی رو اسکار آثار تلویزیونی میدونن و هر ساله سریال های تلویزیونی برای کسب جایزه بهترین ها با همدیگه رقابت میکنن. همکارم
نیلوفر منصوری از لس آنجلس با ماست. نیلوفر، تعداد سریال‌های خوب امسال اینقدر زیاد بود که من خودم هم که دیشب داشتم این برنامه رو می‌دیدم با خودم در کلنجار بودم که این سریال جدید به خصوص سورنس یا انقطاع بیشتر باید جایزه ببره یا وراثت باید ببره. به نظر میاد که وراثت بیشتر توفیق داشت. بیشتر به ما بگو در مورد مراسم دیشب و اینکه فیلم‌ها و سریال‌ها چه کردن. کاملا درسته فرداد. نکته قابل توجه اینجاست که جوایز امی که پیشتر تولیدات تلویزیونی شبکه‌های تلویزیونی سراسری امریکا و کیبل ها رو در واقع پوشش میداد، از تولیدات تلویزیونی در واقع سویچ کرده به پلتفرم های استریم آنلاین مثل اپل تیوی پلاس، HBO و نتفلیکس و سایرین. همونطور که اشاره کردی به برندگان و تنوع تولیدات تلویزیونی امسال، بله، سریال وراثت در واقع بسیار خوش درخشید. در 25 بخش نامزد بود که خیلیه در جوایز امی. نهایتاً تونست 13 جایزه امی رو از آن خودش بکنه که در صدر اونها به عنوان بهترین سریال درام قرار گرفت. سریال بعدی که بسیار مورد توجه قرار گرفت سریالی بود به نام تد لاسو که خود من ندیدم و علاقه‌مند هستم ببینم. برای دومین سال پیاپی به عنوان برترین سریال کمدی انتخاب شد و دیگر سریالی که بسیار سر و صدا کرد که تولید HBO Max هم هست، لوتوس سفید نام داره. به عنوان بهترین مینی سریال جایزه امی رو به خانه برد. ضمن اینکه جوایز بهترین بازیگر نقش مکمل رو هم بازیگران لوتوس سفید کسب کردن. لوتوس سفید هم نظر منتقدین رو بسیار جلب کرده، هم اقبال خوبی داشته نزد مخاطبین. نکته‌های قابل توجه و رکورد شکنی داشته جوایز امی. همونطور که خودت هم گفتی، نخستین زن سیاه‌پوست به عنوان بهترین بازیگر نقش اول زن برای سریال ایفوریا جایزه کسب کرد، خانم زندایا. و بازیگر بعدی، بازیگر در واقع اسمش هست لی جونگ جائه، برای بازی در سریال بازی مرکب تونست بهترین جایزه رو کسب کنه برای بهترین بازیگر مرد در سریال درام که 4مین بازیگر آسیایی تبار هست. البته کارگردان بازی مرکب هم به عنوان نخستین کارگردان آسیایی تبار که بهترین جایزه امی کارگردانی برای سریال درام رو کسب کرده باز هم رکورد شکن بوده. نکته بعدی هم مربوط میشه به خبری که بسیار در رسانه‌ها انعکاس داشت و وایرال شد. اون هم برنده شدن باراک اوباما بود، رئیس جمهور اسبق آمریکا، برای بهترین جایزه امی بهترین روایتگری بر روی یک مستند پارک های ملی زیبای ما بر روی پلتفرم نتفلیکس. قبل از آقای اوباما اگر بخوایم به پیشینش بازگردیم، آیزنهاور تنها رئیس جمهوری بود که جایزه امی رو به خونه برد، اون هم به صورت افتخاری. ممنونم از تو نیلوفر منصوری، خبرنگار ما در لس آنجلس. برگردیم به خبرهای مربوط به اول برنامه و بحث برجام. این خبر فوری داریم. ایالات متحده در بیانیه‌ای در نشست شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی که همین ساعت پیش برگزار شد تاکید کرده ما آماده اجرای سریع توافقی در مورد بازگشت متقابل به اجرای کامل برجام هستیم. چیزی که ما فاقد اون هستیم، به گفته آمریکا، همکاری و اشتیاق از جانب ایران. این بیانیه هست که ایالات متحده آمریکا کمی پیشتر در مورد نشست شورای حکام در وین منتشر کرد. آخرین دور انتخابات مقدماتی آمریکا امروز در 3 ایالت نیوهمشایر، رودآیلند و دلور برگزار میشه. در مهمترین رقابت‌های امروز در ایالت نیوهمشایر، جمهوری‌خواهان برای تعیین نامزدشون در انتخابات سنا رقابت میکنن. فرد پیروز در نهایت رقیب کاندیدای دموکرات و سناتور فعلی خانم مگی هسن خواهد بود. آرش غفوری تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ماست. 3 ایالت شرقی، بیشتر همه شرق دیگه، دلور و نیوهمشایر رو، اون که رودآیلند، اینم نزدیک نیویورک. چطوری پیش رفت؟ چیکار دارن میکنن؟ دیگه دارن تمام میشن دیگه. این 3 تا آخریاشونن و خب مهمترینش هم توی ایالت نیوهمشایر. خب نیوهمشایر خیلی ایالت مهمی از این منظر که هم انتخابات فرمانداری داره، هم انتخابات سنا. 2 تا پرایمریز اصلی هم از همونجا شروع میشه، نه مال ریاست جمهوری؟ نه، از آیووا شروع میشه، دومیش نیوهمشایر. و هر 2 تا نماینده‌اش تو مجلس نمایندگان هم رقابت، یعنی به قول معروف
با اینکه دموکرات هستن اما هیچ تضمینی نیست که بتونن تو انتخابات نهایی برنده بشن، یعنی بهشون میگن تاساپ، یعنی خیلی رقابت با جمهوری‌خوان حساس قلب. اما تو نیوهمشایر برای سنا، انتخابات سنا، خانم سناتور فعلی خانم مگی هستن. دو تا نیوهمشایر دو تا سناتور داره، هر دو تاشون خانم هستن، یکی مگی هستن، یکی جین شهین، که اون شهین این حسن خیلی اسمشون برای ما آشناست. خانم مگی حسن رقابت خواهد کرد با یکی از این شهینش البته فکر نکنم اسم خاورمیانه‌ای باشه، شبیه شهین. آره. حالا حسن من نمیدونم واقعا خاورمیانه‌ای هست یا نه، شاید مثلا یه باشه ولی من خبر ندارم. ولی دو نفر از جمهوری خواهان باهاش رقابت میکنن. کاندیدای میانه رو دارن آقای چاک مورس، ایشون توی سنای فعلیه، یعنی پرزیدنت سناست الان، کاندیدای میانه رویه. در مقابل کاندیدای تندرو قرار گرفته آقای دان بولداک که خیلی عقاید آقای ترامپ رو بازتاب میده در مورد انتخابات، خیلی به دیدگاه تئوری توته و اینا اعتقاد داره، ولی تا روز آخر آقای ترامپ حاضر نشد ازش حمایت بکنه برای اینکه خیلی تندرو بود. از اون طرف ما تو این برنامه بارها صحبت کردیم در مورد اینکه جمهوری خواهان، دموکرات‌ها خیلی سعی داشتن در انتخابات مقدماتی جمهوری خواهان دخالت بکنن به نفع کاندیدای تندروتر. تو همین انتخابات هم گروه‌هایی در مجلس سنای آمریکا که در اختیار دموکرات هستن، یعنی پک‌های طرفدار دموکرات‌ها، تبلیغات انتخاباتی داشتن به ضرر آقای چاک مورس، برای اینکه می‌خواستن اون انتخاب نشه، بولداک انتخاب بشه. اگه بولداک انتخاب بشه که تو نظرسنجی هم جلوتر هست، شانس اینکه جمهوری خواهان بتونن کرسی خانم مگی حسن رو حالا با خطر مواجه کنن خیلی خیلی میاد پایین. نیوهمشایر هم چون فرصت کوتاهی داریم فقط بگم دو تا چیز جالب در مورد شعار ایالتشون اینه که آزاد زندگی کن یا بمیر، و تنها جایی در غرب که میدونم که زدن کمربند ایمنی هم در غرب، منظورم دنیای غرب، که زدن کمربند ایمنی اجباری نیست. ممنونم از تو آرش غفور اینجا در استودیو با ما. مرسی. خب برنامه 24 امشب به پایان میرسه. برنامه رو با تصاویر زنده از مرکز لندن و کاخ سلطنتی باکینگهام، جایی که همین ساعتی پیش پیکر ملکه بریتانیا به اونجا بازگشت، به پایان میبریم.